استوری یاسمین پهلوی در بازنشر تخریب و افترا به توماج صالحی به ما در مورد او چی میگه؟ رضا پهلوی نقشش در این مورد چیه؟ اساساً درگیری سلطنت طلبان با توماج و فعالین داخل کشور بر سر چیست؟ شادی امین هستم. در ولتاژک این هفته به این سوالات پاسخ میدم. اخیراً استوری یاسمین پهلوی در تخریب توماج خبرساز شده. البته هممون میدونیم که استوریای این چنینی از طرف یاسمین پهلوی نه چیز تازه است و نه انتظار میره که ایشون این روشا رو متوقف کنه. بارها اعتراض شده تو فضای مجازی به ایشون، به حتی رضا پهلوی رجوع کردن آدم‌ها، اومدن گفتن آقای رضا پهلوی به این ملکه یه تذکری بدین. اتفاقی که هیچگاه نیفتاد. در این استوری توماج صالحی متهم میشه، بهش افترا زده میشه که از اتاق فکر دستگاه امنیتی داره دستور میگیره. به توماج صالحی انواع توهین‌ها و تحقیرها میشه. او بچه مجاهد و طول مجاهد خوانده میشه. یعنی پرونده امنیتی ها، دقت کنید. و توماج صالحی که جوانتر از این دو نفریه که این پستو گذاشتن و قطعاً جوانتر از یاسمین پهلوی است، متهم میشه به 57. این قدم شک ندارم که ملت ایران راه خودشو پیدا کرده. ایرانو از دست شما مجاهدا و طول مجاهدا و جمهوری اسلامی و هر کسی که از اون نسل 57 مونده نجات میده و شکوهو به ایران برمیگردونه. واسه همین خندم میگیره از این بازیایی که در میاد. جاوید شاه، پاینده ایران. توماج که یک پیام نوروزی داده بود و دعوت کرده بود از مردم که مطالعه کنن و جوونا و آگاهی خودشونو بالا ببرن، چون جریان سلطنت به تجربه تاریخی با هیچ کتابی کنار نمیاد، حتی کتاب صمد بهرنگی، و فقط کتاب‌های مذهبی میشناسه و توضیح المسائل، حد اکثرش باید تمدن بزرگ پدر ایشون رو بخونیم. حملات به توماج شروع شد که داره دعوت میکنه همه برن خونه بشینن و کتاب بخونن. درک اینا از بالا بردن آگاهی اینه دیگه، بشینی یا تو کتابخونه یا تو خونت کتاب بخونی. نمیشه هم زندگی کرد و فعالیت کرد هم کتاب خوند. و شروع میکنن به فحاشی علیه توماج. از شاهین نجفیشون را میفته تا اون کسای دیگه که مینویسن کسایی که خط کار فرهنگی رو تعقیب میکنن یا وابسته به دستگاه اطلاعاتند یا ناآگاهند. در واقع توماج باید میامد جواب میداد به اینها. استوری یاسمین پهلوی در پخش این پست به نظر من بسیار بسیار ارتجاعی، بسیار سرکوبگرانه به ما از یاسمین پهلوی فقط میگه که او احتمالاً نیاز داره نصیحت توماج رو گوش بده، یه سالی چند تا چیز بخونه، چون نفهمیده. دارم خیلی خوشبینانه میگم ها، روحیاتش نشون میده فهمیده. من خوشبینانه میگم نفهمیده که در اون ویدیو داره تبلیغ کتاب سوزان میشه. حاج آقا برادر توماج صالحی یکی دو روز پیش یه دونه صدای ضبط شده دادن بیرون و عرض کردن اونجا که ملت ایران شعور انقلاب ندارن، برید بشینید خونتون یه سال دو سال کتاب بخونید. برگشتن با همون کتابا گفتن رهبر ما امام خمینی. عکسشم توی ماه دیدم. حاج آقا اون کتابا رو شما لوله کن، بنداز توی آتش 13 به در بذار بسوزه. جاوید شاه، پاینده ایران. داره تبلیغ کتاب سوزان میشه. اینو میگه آنجایی که کتاب ها رو سوزاندند انسان ها رو هم میسوزانند. شما هنوز به قدرت نرسیده
دارید کتاب سوزان را میندازید. جمهوری اسلامی در سال 60 در خیابان انقلاب کتاب سوزاند و در سال 67 و در تمام مسیر این 46 ساله انسان سوزانده. شما این پست رو بازنشر میکنید، بعد دستور میدین به هوادارتون بیان بگن که الان در دوره جنگ خانم یاسمین به عنوان ملکه مجبور موضع بگیره. شما نبودی شعار اعدام 3 گروه اجتماعی مطرح کردی؟ مرگ بر فاسد ملا چپی مجاهد. شما کریه ترین رفتارهای هوادارتون رو، هوموفوب ضد زنترین ها رو بازنشر کردی در تمام این چند سال گذشته که اساساً از قدرت دنیای مجازی دارید استفاده میکنید. کریه ترین رفتارهای هوادارتون رو، هوموفوب ضد زنترین ها رو بازنشر کردی در تمام این چند سال گذشته که اساساً از قدرت دنیای مجازی دارید استفاده میکنید. در این حال میخوام به نقش رضا پهلوی و اطرافیان او در دامن زدن به این تخریب‌ها اشاره کنم. ما وارد مناسبات خانوادگی اینا هم نمیخوایم بشیم، اما یاسمین پهلوی قراره به یمن اسپرم بودن همسرش، ببخشید شاهزاده بودن همسرش بشه ملکه، بعد هیچ وظیفه‌ای هم برای خودش قائل نیست که این حرمت این شاهزاده رو لااقل حفظ کنه. شما باورتون میشه؟ دوستان عزیز، این یک تقسیم کاره. کاپ خوب و کاپ بد یادتونه؟ پلیس خوب داشتیم، پلیس بد داشتیم، هر دو هم در خدمت یه چیز بودن ها. یاسمین پهلوی نقشش به عنوان همسر رضا پهلوی بسیج لومپن‌ترین قشر هواداران پهلوی علیه بقیه، کمان که مهدی حاجتی شونن، در خدمت همینه. اون بقیه قرار دیپلماسی رو پیش ببرن، با واژه‌های خیلی نرم و کریه به دیگران حمله کنن یا زمینه‌های حمله رو ایجاد کنن. نه یاسمین پهلوی از این شیوه دست خواهد کشید، نه طیف سلطنت از تخریب و فحاشی هاشون دست خواهند کشید، نه توماج آخرین است و نه این داستان به این سادگی خاتمه می‌یابد. ضرورت این که متحداً علیه این شیوه ها بایستیم امروز بر همه ما روشنه. توماج میاد جلوی دوربین و یه پستی میذاره، توی اون توضیح میده که چرا نمیترسه از هیچ کس، چرا در زندان تلاش کرده که بدن خودش و جسم خودش رو قوی نگه داره، توضیح میده که هزینه داده برای این جنبش. در اونجا میگه که همیشه این گروه در خارج از کشور با داخل با یه منافع مشترکی اومدن و دارن تخریب میکنن و علیه فعالین نفاق و تفرقه ایجاد میکنن. خب اینو که ما که نکردیم. شما بیارین یه پست ببینید ما علیه فعالین داخل نوشته باشیم. این کار سلطنت طلبا بوده دیگه، پس باید با نام بگین. اما در ادامه میگین که سازمان‌های حقوق بشری نون تو خون ما و رنج ما میزنن. اونا منتظرن که ماها دستگیر شیم اینجاها و برن برای لایک و غیره خبریش کنن و از دولت‌های غربی پول بگیرن. وقتی این جملاتو داشتین میگفتین و عمومیت میدادین، فکر میکردین که دیگه سلطنت طلبا اگه این حرفا رو بزنین تخریب و فحاشی رو کنار میذارن. توماج به خودش بگم و امیدوارم بیننده این ویدیو باشه، بگم تخریب فعالین داخل عمدتاً از سوی طیف سلطنت صورت گرفته و فعالین خاصی هم مد نظر دارن، مثلا علیه نرگس محمدی بزنن، مثلا علیه شما بزنن، علیه آرش صادقی بزنن، علیه بسیاری دیگه.
مگه علیه ما نمیگن؟ اتفاقا یک هماوایی در اون قسمت که شما به سازمان‌های حقوق بشری حمله میکنین با اونها هست. اونها هم این شیوه رو دارن و من اینجاست که تعجب میکنم که چرا توماج که در اون ویدیوش میگه برید معرفت داشته باشید و اگه کسی تو این چنین روایت هایی رو مطرح کرد بهش بگید سند بیار و خودش بدون سند همه سازمان های حقوق بشری رو یکی میکنه و تازه متهم میکنه که میخوان جمهوری اسلامی بمونه که اینا شغلشونو داشته باشن. و توماج تا اونجا میره جلو که میگه این سازمان های حقوق بشری نونشون در اسارت ماست. فکر نمی‌کنی توماج عزیز خودت در همین ویدیو گفتی مستند حرف بزنیم؟ آن روایتی هم که فکر میکنه که سازمان‌های حقوق بشری باید با رفتن جمهوری اسلامی از بین برن روایت غلطی است دوستان. پس از رفتن جمهوری اسلامی ما نیازمند سازمان‌های حقوق بشری هستیم در جای جای ایران. از اقشار و گروه‌های مختلف باید دفاع کنه، نظارت کنه بر اجرای حقوق بشر در زندگیشون. چرا فکر میکنین جمهوری اسلامی بره سازمان حقوق بشری دیگه نباید وجود داشته باشه؟ از کجا این اومده؟ در آلمان پر از این سازمان ها. دموکراسی اتفاقا ایجاب میکنه که چنین نهادهای افزایش پیدا بکنن. اتفاقا دولت باید بودجه بده بهشون از پول مالیات خودشون. میبینید؟ چون درکی از تشکل و تشکلیابی و فعالیت حقوق بشری وجود نداره، فکر میکنن فقط در مورد مقابله با یک رژیم جنایتکاره. اگه یه رژیم بیاد که ادعای دموکراسی میکنه مشکل زنان حل میشه، مشکل کار کودکان حل میشه، خشونت بر کودکان حل میشه، آزار جنسی به زنان و دختر بچگان حل میشه، تبعیض اتنیکی حل میشه یه شبه، همه مردم از بهداشت و درمان و شغل و مسکن و نان و غیره برخوردار میشه. نه من اینا رو باید تشکل‌های مدنی و سازمان‌های حقوق بشری هم از حقوقشون دفاع کنن، هم بر اجرای وظایف دولت نظارت بکنن. پس این از این تا جایی که به من برمیگرده یا به خیلی‌های دیگه فعالین سیاسی به ویژه در خارج از کشور تمام این سالها زحمت کشیدن و چشم داشتی هم به هیچی نداشتن که امروز دارن از سوی سلطنت طلبان به شدت تخریب میشن، کما که در تمام این سالها از طرف جمهوری اسلامی مورد حمله بودن. اینجاست که ما اتفاقا در جایی منافع مشترک خیلی زیادی داریم. برای همینه که من از توماج میخوام بدونه تجربه غنی ما میگه هرچی در مقابل اینها سعی کنید دست دوستی دراز کنید، اینا وحشی تر میشن. نزدیکی به این جریان یا تلاش برای نزدیکیش مثل جواب دادن به بازجوست. اگر شروع کردی تهی نداره. اینا همه چی رو میخوان. انحصار طلبی جریان سلطنت و طرفداران رضا پهلوی میگه سر خم کنید، دست ببوسید و همه چی ما رو بپذیرید. نمیبینید با مشروطه خانه درون خودشون چیکار میکنن؟ اینه که حمله به سازمان‌های حقوق بشری، این که من نقدای خودم چیه بماند، اونجاییست که گویا امید داشتید که حاشیه امن براتون ایجاد کنن. اینها به هیچ چیز رحم نمی‌کنن. و میخوام به توماج بگم که صراحت در نام بردن از کسایی که این تخریب و نفاق و تو این سالها باعث شدن وظیفه ماست.